Word 2016 Tracking and Changes Preview tab. در تاب پریویو ما شما قبلا میتونستیم مثلا کامنت ست کنیم که همکار کردیم، مثلا اینجا کامنت میتونیم نوشته کنیم بالای از تکست، بعد این رو کلوز میکنیم. در ترکینگ ما شما وقتی یک فایل جور میکنیم، طور مثال ما فایل جور کردیم، این سیو میکنم یا در یک جای برای کس دیگر روان میکنم و او شخص دیگری که فایل میگیره باز میکنه، در این فایل تغییرات میاره و پس که دوباره او سیو میکنه، ما میخوایم ببینم که او کدام تغییرات را آورده، چی را اد کرده، چی را دیلیت کرده، چی را فرمت کرده، که این کار توسط ترکینگ انجام میشه. و بعد از اینکه چینجز شدیدین میتونین شما انتخاب کنین که آیا او چینجز یا تغییرات بانه یا رد شوه و ریجکت شوه. خب در این قسمت ما داکیومنت را به این شکل که هست ترکینجز برش فایل میسازم. پس من بالای ترکینگ کلیک میکنم، یه هایلایت میشه، فایل میشه. وقتی ترکینگ فایل شد من میتونم تغییرات بیارم، مثلا اینی پاراگراف مکمل دیلیت میکنم، اینی پاراگراف مثلا هایلایت فرمت میکنم، در این قسمت انتر میکنم، یک چیز را خودم مد میکنم، نوشته میکنم. بعدا طور مثال اینی دیجا اینی لغت دیلیت میکنم، با می رقم میایم اینجا مثلا صفحه 90 میکنم، کنترل انتر و در اینجا میایم از انزرت یک شیپ این قدر تغییرات را ما در داکیومنت آوردم. حالا میایم در تاب ریویو. همین شخصی که طور مثال فایل برای هر کس که دادیم تغییرات آورده میره، لیکن اون میتونه ببینه که هر چیزی که دیلیت میکنه اد میکنه تغییر خورده میره، ترک چینجز فعال است، اون میفهمه. برای از اینکه اگر خواسته باشی اون نفهمه که ترک چینجز فعال است یا نه، پس میایم در تاب ریویو و از اینجا به عوض سیمپل مارکاپ که فعلا سیمپل مارکاپ ترک چینجز نشان میده، میتونیم بیایم آل مارکاپ انتخاب کنیم، تمام تغییرات که آوردن تمام شما ببینیم. و یا این از اینجا میگه نو مارکاپ، هیچ تغییرات را نشان نده، هر چیزی که تغییر دادین هایلایت نکنه، یک علامت نگذاره در پولیش، و شخص دیگه نمیفهمه که ترک چینجز فعال است، مگر که بیاید در تاب ریویو و ببینه که ترک چینجز هایلایت شده. و یا میتونین اوریجینال داکیومنت انتخاب کنین، داکیومنت اصلی، چون هایلایت فایل ساختین اوریجینال فایل نشان میده. حالا من هر چیز تغییرات بیارم، طور مثال من اینی رو انتخاب کرده دیلیت میزنم، هیچ چیز تاثیر نمیکنه. و اینی رو انتخاب کرده من در تاب هم و این را یک کلر میتونم، کلرش چینج نمیشه، در اصل چینج میشه اما بر ما شما اوریجینال داکیومنت نشان میده. و اینجا هم یک دیگهش اد شد، اوریجینال شو مارکاپ، هم اوریجینال داکیومنت و یگان مارکاپ ها را نشان میده و اوریجینال میگین که هیچ تغییرات را نشان نده. خب حالا اون شخصی که داکیومنت را جور کرده سیو میکنه، پس داکیومنت شما باز میکنین، پس میتونین ترک چینجز غیر فعال بسازین و در اینجا بیاین در اینجا ببینین که سیمپل مارکاپ کدام تغییرات آورده، یا از زیادتر اگر میبینین آل مارکاپ انتخاب کنین، تمام تغییرات را ببینین که بسیار تغییرات زیاد آورده، دیلیت کرده، فرمت کرده. حالا من میتونم نکست کلیک کنم ببینم که کدام تغییراتشه من میخوایم قبول کنم یا رد کنم. مثلا در این قسمت نکست میگن، در این باکس هم باز میشه و در پین میگه براتون ریویژنز یا تغییراتی که هست چی هست. خب نکست یا پریویوس در اینجا براتون میگه که اینجا تکست را کلر کرده، فونت کلر رد، آیا این را قبول میکنین یا نه؟ فعلا دمی است، ما میخوایم قبول شو یا رد. من این را میگم اکسپت میکنم، اما تغییرات را که آورده قبول میکنم، باشه در این رنگ سرخ مان. تغییرات دیگهش که رنگ سبز رنگ است، من این را میگم ریجکت، رنگ ازی تغییر نخوره، پس با حالت اوریجینال باشه، رنگش پس با حالت اوریجینال بود. تغییرات را که شخص دیگه آورده بود را قبول نکرد. و همچنین دیگهش دیگه پیدا کرد که تریپل ای یا نوشته کرده در این خط، آیا قبول میکنین یا رد؟ من ریجکت کردم میتونم، یا از اینجا انتخاب میکنن ریجکت and move to next، ریجکت کنین و بس دیگهش انتخاب کنه که همین کارو میکنه، یا ریجکت چینج ریجکت کنه و بعد دیگهش نره. من ریجکت میگم اما دیگهش پیدا نکنه تا که خودم نکست نگویم. دیگه را دیگه پیدا کرد که این ریدینگ از اینجا دیلیت شده و دیگه براتون میگه دیلیتد.
آیا می تغییرات را که آورده که دیلیت کرده قبول میکنین یا نه؟ من این را میتونم ریجکت کنم. ریجکت آل، تمامش تغییراتش ریجکت میکنه هر چیز تغییرات باشه، و یا تمامش ریجکت میکنه تمام تغییرات و ترکینگ هم خودش استاپ میکنه. ما شما استاپ کرده بودیم. به می رقم اکسپت تمام تغییرات را که آورده اکسپت شود یا تمام تغییرات اکسپت شود ترکینگ استارت شود. به این قسمت اینی را من میگم اکسپت شود. پس اکسپت this change یا move to next اکسپت میکنم و این دیگه هم اکسپت میکنم و بعدیش میره و در بعدیش این شیپ از کات کرده بودیم من این را ریجکت میکنم. دیگه اینی قسمت دیتا را دیلیت کرده بودیم این را ریجکت میکنم. در اینجا کامنت زد کردیم، کامنت نشان میده، این هم اکسپت میکنم و به می حالتش میمانیم. به این شکل ما دوباره پس به حالت اول برمیگردانم. کنترل زد. در این قسمت میتونیم بیایم در شو مارکاپ از اگر کامنت داده باشیم کامنت معلوم شوه یا نه، پس معلوم نمیشه، پس انتخابش میکنین کامنت معلوم میشه. یا میگین تا مثال اینک توسط اینی آپشن اگر اینکینگ کرده باشین در صفحه رنگ خط توسط لیزر برش اینا نوشته کرده باشین و معلوم شوه یا نه. انزرشن اند دلیشن چیزی را که انزرت کرده باشین دیلیت کرده باشین معلوم شوه یا نه. دیگه میگم معلوم شوه بر ما نشانش میده، هایلایتش میکنه. و می رقم اگر فرمتینگ کرده باشین کدام تغییرات در فرمت صفحه در حروف خورده بزرگ کردن اینا آورده باشین الاینمنت اونا رو نشان بده یا نه. و یا بالونز مثلا امینا رو چی رقم نشان بده. من میگم ریویژنز این بالونز، این تغییرات در به شکل ریویژن یا ریویو در بالون نشان بده که دیگه داکومنت کامنت کرده بودیم. یا من در بالونز میگن all revisions and line، تمام تغییرات یا ریویژن در خود خط نشان بده که دیگه نشان داده. و یا میگن طور مثال شو comments and formatting in balloons، کامنت فرمت هر چیز در بالون نشان میده به شکل. به هر حالتی که میخواین میتونین انتخاب کرده و امور انتخاب کنین. برای علاوه از او میتونین از ریویو پنس استفاده کنین. همون گفتیم تغییرات را که آوردین دیگه نشان میده که در کجا و چی تغییرات آمده، مثلا شیپ شده، انزرت شده، ای کامنت داده شده و اینی هم فکر کنم دیلیت شده. ریویو پن بس شکل افقی باشه یا عمودی باشه این انتخاب میکنین. پس یه هایلایت پاس میکنین تا پاک شه. و میتونین از اینجا پاس بیاین در بالون ریویژنز اند بالونز یا انتخاب کنین تا مثال ریویژنز اند انلاین داخل از این ریویژن یا تغییرات را نشان بده. و اینکه کدام تغییرات را میخواین به چه شکل ببینید در اینجا امر استفاده کرده میتونین ریجکت بگوین یا تمامش از به حالت استاندارد یا اول که در داکیومنت بود پس به حالت اول خود برمیگرده. خب این ترکینگ وقتی ما از اینجا فایل می ساختیم این خب اگر من طور مثال این داکیومنت در ترکینگ فایل کنم این را سیو کنم به شخص دیگه بدم پس می به سادگی ترکینگ غیر فایل میکنه، تغییرات خود میاره، پس ترکینگ فایل میکنه، سیو میکنه، فایل به ما میده. وقتی ما میبینیم در اینجا تغییرات نمیاد چرا در ترکینگ و غیر فایل ساخته. پس به این خاطر که ترکینگ غیر فایل ساخته نتونه ما در ترک چینجز و اینجا لاک ترکینگ میگیریم. در لاک ترکینگ پسورد میدیم، من پسورد اینجا میدم. اوکی. اینا ما ترک چینجز فایل شده این فایل است. اینا ما سیو میکنم، فایل به دیگه شخص میدم که بیاد تاب ریویو ترک چینجز غیر فایل کرده نمیده. فقط چی میکنه که برای از ترک چینجز معلوم شوه یا نه. بعدا دوباره ما میتونم بیایم در لاک ترکینگ کلیک میکنم در اینجا پسورد تایپ کرده تا پسورد حذف شود. ترک چینجز پس غیر فایل ساخته میتونه.